یعنی انصافا تو عمرم ماشین به این گندگی ندیدم. ماشین های معدن هم گندتر از من. جون خودم بود تایرش، من تا پیش چراغشه، تا پیش تایرش. خب این میره تو کوه، میره تو کوهستان و اینا. آفرود هم برتره، این بابای آفروده. در دیوار میرم بالا، میرسه کوه هم نوردی میکنم با این راه. از کوه میره بالا. از کوه میرم بالا، از کوه راست میره بالا. یعنی تو فقط این شیر لوله آبه برای تایرش، برای باد کردنش. یا خدا. روز پیشش وایسا، پیش تایره وایسا، برو نزدیکش. روز الان 1 متر و 16 سانتی متره. ببین یعنی تایره یه چیزی حدود 1 متر و 30 سانت اینطوری هست ارتفاعش، قطرش. خیلی خوشگل. بیا اینجا، بیا اینجا پیش بابا. بیا نگاه کن این رنگی کمی داره.
گلفوسه خیلی باحال، یعنی واقعا این عظمت اصلا تو دوربین موبایل نمیشه نشون.